وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم. اما بعد. روز محشر کی جاگودار صورت، اولین پرشش نماز صورت، ایمان چیست شناختن خدا تعالیٰ بدل و اقرار کردن و زبان و عمل کردن و حکم شریعت ہر کی برائے نماز و طریقے نیکو وضو کند و نماز گزارد ہر چی درمیان نماز دیگر کند آموزیدہ شود. نماز جماعت بہتر از دنیا و از ہر چیز در دنیا است. ہر چیز را نشانے است و نشانے ایمان نماز است. ہر کی سب نماز کند و دیدہ و دانستہ نگزارن منکر است. ہر کی نماز نکند ایمان ندارد و ہر کی زکات ندهد نمازش ادا نشود. کسی کی پیش از سلام کردن سخن گوید جوابش ندهد. ہر کی مادر و پدر را بیازارد کوه بهشت نیابد. سه چیز زبونت خواب بسیار گفتن بسیار خوندن بسیار. مسلمانان باید اطفال یتیم را کی واریش نداشته باشد پرستاری کنند و از هر علم درس دهند و از پاداش بدی بنگی کن و مردم بزرگترین گناهان شرک است و نافرمانی مادر و پدر سخن دروغ نیست. استاد را بهترین پدر شمر با مردم بزرگ سخن دراز مگویه. زندگی کن با خدای بسط کا با خلق با انصاف با بزرگا بخدمت و با خدا بشفقت و با درویشا بموافقت و با دشمنان بحلم و با عالمہ بتواضع و با جاہلہ بنصیحت. خدایا بحق کے بنی فاطمہ کی برقول ایما کنک فاطمہ اگر دعوتم رد کنی ور قبول